پیرزنی بود که فرزندان زیادی داشت. همه فرزندان او انسانهای نیک و صالح بودند و او را به نهایت عزت و احترام می کردند و حتی در اخلاق و نیکوکاری و احترام مادر نمونه عبرت شده بودند. از او پرسیدند که سبب در چیست که همه فرزندانت انسانهای نیک و صالح هستند و تو را اینقدر عزت و احترام می کنند؟ پیرزن حمد و ثنای الله را به زبان آورد و فرمود: من در نمازهای نفل به هنگام سجده همیشه این دعا را می خوانم: اللهم ارزقنی و ایاهم العلم النافع والرزق الواسع والقلب الخاشع والعمل الصالح وارزقنی برهم وارض عنی و عنهم. خدایا من و فرزندانم را علم نافع و رزق فراوان و قلب خاشع و توفیق انجام عمل خیر نصیب فرما و خیر و نیکوکاری آنها را برایم نصیب فرما و از من و آنها راضی باش. می فرماید من تربیه و دعا را یکجا کردم، هم تربیه و هم برایشان دعا می کردم. واقعا دوستان عزیز، برای نیکوکار و صالح شدن فرزندان تنها تربیه کافی نیست، بلکه دعا کردن نیز مهم و ضروری است. ولی متاسفانه زنان امروز نماز نفل کجا، نمازهای فرضی را نمیخوانند. وقتهای گران خود را به جای تربیه فرزندان در اینترنت و شبکه‌های اجتماعی و دیگر کارهای بیهوده صرف میکنند. با لباسهای تنگ و نیم برهنه به بیرون میبرایند و با مردان بیگانه صحبت میکنند. برای آنها محرم و نامحرم فرقی ندارد. پس چگونه دعای این گونه زنان اجابت شود و فرزندانشان نیکوکار و صالح شوند؟ خدایا فرزندان ما را نیکوکار و صالح بگردان و دعاهای ما را اجابت فرما. آمین یا رب العالمین.